توی این مسئله یک قطعه استوانه‌ای روی یک مکعبی قرار گرفته. منتهاش توی مرکز این مکعب نیست. اگر دقت بکنید از سمت چپ و راست 5 اینچ هست و از طرف دیگه 5.5 4.5 هست، یعنی دقیقاً وسط قرار نداره. صورت سوال میگه که تنش رو توی گوشه آ و گوشه سی محاسبه کنید. خب اگر از بالا به این مکعب نگاه بکنیم، ما یک مکعب رو میبینیم که یک مربع رو میبینیم که در اصل محل اعمال نیرو از سمت چپ و راست توی فاصله 5 اینچی هست و از سمت بالا و پایین یک مقداری متفاوت هست، یعنی مثلا توی فاصله 4.5 5.5 قرار گرفته. محل اعمال نیرو به این شکل هست. خب حالا صورت سوال میگه تنش رو توی نقاط آ و سی پیدا کنید. آ این گوشه اینجا هست و سی گوشه دیگه این مربع. خب اولا مرکز سطح این مربع وسطش هست و حالا نیرو توی نقطه اسمشو بذاریم مثلا نقطه H. نیرو توی نقطه H داره وارد میشه به مرکز این استوانه. خب برای اینکه بیایم تنش رو تو نقاط آ و سی پیدا کنیم، ابتدا لازمه که نیرو رو بیاریم روی مرکز سطح. پس نیرو رو که توی نقطه H داره وارد میشه به صورت درونسو هست میاریم توی نقطه مرکز سطح. منتهاش وقتی میاریم توی نقطه مرکز سطح، نیرو با خودش یک گشتاور هم میاره و عملاً گشتاوری به این شکل وارد میشه که سمت بالا رو فشار میده و سمت پایین رو باعث کششش میشه. خب حالا بریم تنش رو توی نقطه آ و سی حساب کنیم. برای محاسبه تنش رو نقطه آ میدونیم که کل سطح مقطع تحت تنش فشاری به خاطر نیرو قرار میگیرن، به خاطر 15000 PS، این 15000 پوند قرار میگیرن. خب پس کل نقاط این صفحه، این مقطع، هم نقطه آ هم نقطه سی هم بقیه نقاط تحت تنش سیگما برابر با پی به آ قرار میگن، تنش فشاری. خب نیرو چقدر هست؟ نیرو 15000 هست تقسیم بر آ. مساحت هم 10 اینچ ضرب در 10 اینچ هست که اگر این رو حساب بکنیم مقدارش میشه 150 PSI. خب این مقدار تنش به خاطر نیرو. حالا ما وقتی که نیرو رو میایم روی مرکز سطح با خودش یک گشتاور هم ایجاد میکنه. این گشتاور چقدر هست؟ گشتاور میشود مقدار نیرو یعنی 15000 ضرب در فاصله این دوتا نقطه از هم دیگه، چون قراره نیرو بیایم رو مرکز سطح. این فاصله چقدر هست؟ اگر گشتاور روی مرکز سطح باشه یعنی روی 5 اینچی باشه، پس اختلاف اینجا میشود نیم اینچ. پس میشه 15000 ضرب در نیم که میشود 7500 پوند اینچ. پس ما یک گشتاور 7500 پوند اینچی داریم. خب میتونیم سیگما رو حساب کنیم. سیگما برابر با سیگمای ناشی از خمش، سیگمای ناشی از بندینگ برابر با MC آیو. خب گشتاور میشود M که داریم 7500 ضرب در C. خب چه نقطه A رو به در نظر بگیریم، چه نقطه C رو در نظر بگیریم؟ فاصله یه مقدار هست تا تار خنثی یا محل گشتاور. فاصله چقدر هست؟ فاصله همون 5 اینچ هست. پس 7500 ضرب در 5 اینچ تقسیم بر مومان اینرسی. مومان اینرسی میشود 1/12 10 اینچ ضرب در 10 به توان 3. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. اگر این مقدار رو حساب کنیم میشود 45 PSI. خب حالا اگر دقت بکنید نقطه آ، سیگمای آ رو اگر بخوام حساب کنم، نقطه آ به خاطر نیرو 150 پوند اینچ 150 PSI فشرده میشه، تنش فشاری داره، ولی به خاطر بندینگ 45 PSI کشیده میشه. پس سیگمای آ میشه 150 منهای 45، چون 150 تا فشاری و 45 تا کششی است. میتونیم علامت‌هاش رو هم دخیل بکنیم. اینجوری بنویسیم منهای 150 فشاری، چون معمولا فشاری رو با علامت منفی در نظر میگیرن، به اضافه 45 تا
کششی می شود منهای 105 PSI. و اگر بخوایم سیگمای C رو حساب کنیم، سیگمای C به خاطر نیرو فشرده میشه به مقدار 150 تا، به خاطر خمش هم فشرده میشه، پس منهای 45 تا می شود منهای 195 PSI. پس نقطه C تنشش بیشتر از نقطه A خواهد بود.